گیرنده استیپендیای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اعضای محفل پیروان پیشوای ملت غالب دور ناحیوی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است گلرو برهانووا در ناحیه واسه برای اشتراک به دور ولایتی آزمون آمادگی دیده است. اون مقصد دارد در این چهاربینی از روی نامیناسیون ایجادی نظم اشتراک ورزیده از ذوق بلند غزل سراییش توسط این آزمون خود را معرفی نماید. دخترچه من از سن خردسالی همین شوق و هوس شعرخوانی شعرنویسی در دلش زیاد بود. او میخواست همیشه در همه آزمون ها اشتراک ورزد و دسترس نمودن کتاب های او در عهده من بود. من همه کتاب هایی که او میخواست پیدا میکردم و همین سبب شد که انا امروز در آزمون فروغ صبح دانایی در نامیناسیون نظم شاعری میخواد اشتراک ورزد و من مینداری صمیمانه خیش را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای عزیزمان محترم امام علی رحمان بیان میکنم، چون که آن کس سبب شدن که انا این خیلی آزمون ها گذرانیده شود به مانند فروغ صبح دانایی کتاب است، علم فروغ معرفت، وارثان سامان، تاجیکستان وطنی عزیز من و شوق همه خوانندگان را دوباره زنده گرداند. تا برگزاری دوره ولایتی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است روزهای به شمار ماندند. از این رو گلرو وقت بسیاری خود را به مطالعه آثار ادیبان کلاسیک در کتابخانه بخشیده است. در یک وقت با ایجادیات مشغول است. من امسال سال یکم است که میخواهم از روی نامیناسیون ایجادی نظم در آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک ورزم. من تا امروز در حدود 25 غزل، 10 رباعی بود و بیتی، 3 مسدس و مخمس اینچنین یک ترجیع نوشتم و به نزدیکی مجموعه اولی شعرهایم با نام آینه صبح باید از چاپ برآید. این روزها تالاری کتابخانه مرکزی ناحیوی انا همین طب از نورسان پر می باشند. یک روز پیش همینجا با اقدام اعضایان محفل پیروان پیشوای ملت تحت عنوان بحر وسیع نمودن دانش خود بیایید به کتابخانه رویم اکسیای ترغیباتی برگزار گردیده بود. تدبیر مذکور نتیجهش همین شد. اکثریت اینها همسالان گلرو می باشند. اینجا همین طب با اشتراک اعضایان محفل ادبی نزد مؤسسه تحصیلات تا مکتبی و بخش فرهنگ محفل های ادبی دایر می گردند. اعضایان محفل این نوبت پیش از برگزاری دوره ولایتی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است جمع آمدند. محفل ما 53 نفر اعضا دارد که اینها از 72 مکتبی همین ناحیه در بر میگیرد که بیشتر آنها را ما در بخش فرهنگی در هفته 2 مراتب ما جمع میشویم. گر نشانه نبود از تو فراموش شده. گلرو برهانووا در صحنه پیش از آن که در صحنه بلند نزد اعضایان حکمان دوره ولایتی آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است مهارت خود را نشان دهد او نزد استادان و اعضایان محفل ادبی از سنجش میگذرد. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهورف از ناحیه واسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.